سلام علیکم. روز دوستان بخیر باد. در این روزهای زمستانی خواستم یک حدیث از حدیث‌های رسول اکرم علیه السلام برای شما یادداشت کنم. در صحیح بخاری و صحیح مسلم از رسول اکرم علیه السلام روایت شده است که دوزخ به سوی الله جل جلاله شکایت کرد که یا الله، بعضی ما بعضی دیگر ما میخورد. الله جل جلاله به دوزخ اجازت داد، میگه که یک نفس در زمستان بکشه و یک نفس در تابستان. و زمهریر که یکی از وادی ها یا که از مکان های خنکترین دوزخ هست، در اثرها روایت ها وارد شده است. به سوی الله جل جلاله ما و شما باید از این خنکی که در دوزخ هست پناه طلب کنیم. امروز میبینیم که در کشور امریکا تقریبا حدود 40 ولایتش به خنکی های سخت گرفتار شدند. مردم در این خنکی های سخت، یعنی ببرقی و بسیار یک حالت سخت و دشواری سردی را گرفتار شدگی هستند. یعنی این یک چیز طبیعی نیست که ما گوییم که یک آفت‌های طبیعی یا که این کار طبیعت است. نه، این امر الله هست، این خواسته الله هست. الله هر وقتی که بخواهد، در کجای بخواهد، خنکی را به درجه سختش میکنه، به درجه حرارت خنکی را بلند میکنه که انسان تاب و توان و طاقتش نداره. ما و شما در یاد داریم، تقریبا شاید 2 سال پیش بود اگر اشتباه نکنم، در همون امریکا یک سرده آمده بود که مردم، حتی بعضی نفرها نتونستند که از نزد ماشینشون به خانه بروند. در همون بیرون یا که در داخل ماشین مونده مردن، یا که در نزد ماشینشون، که در نزد خانهشون که 1-2 قدم تا داخل خانهشون است نتونستند که داخل شوند. برف همون خیل پوشاندشونه. این اگر برف زیادی بعد زند و به هلاکت برساند، این رحمت نیست، این یک حادثه طبیعی، کار طبیعت نیست، بلکه این امر الله است. و همین خاطر این برفی که برای ما و شما باریده ایستاده است، الله برف رحمت بگردانه و سبب حاصل خیز شدن زمین های دهقانا و کشتزارها بگرداند و برای ما و شما این برفا را آفت و بلا نگرداند. از آفت و بلیات آسمانی و زمینی ما و شما را و فرزندان ما و شما را در پناه اسمت خودش نگهبان باشد. بارک الله فیکم.